آیا اچیومنت خوبی برای اچس خود ندارید؟ آیا اچس شما وانشات نمی کند؟ راه حل شما پیش من است. هلو گایز، من آیلن هستم. اومدم اینجا بهتون بهترین اچیومنت اچس رو بدم که اچستون وانشات کنه. اگر میخوایم به من حال بدین ممنون میشم. ویدیو لایک کنین و چنل منو سابسکرایب کنین. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. در ابتدا شما وارد لوداتتون میشین و اچس کشوکش خودتون رو میارید و من این اچیومنتی رو که میچینم روی گانتون میچینم. با این اچیومنتی که چیندم شما رو اچس پشکش خودتون بچینین، بعد اچستون فیلکش میشه. خب کمای دایموندم رو گانم بندازم چون براش زحمت کشیدم. چوسی. خب این از گانه. اچیومنتش خوبه. شما دو تا راه دارید. میتونید این ریر گریپ رو بندازین یا بیاین توی آندر برل این آندر برل انتخاب. که پیشنهاد من این ریر گریپه که میتونه سرعت شما رو بیشتر کنه و موبیلیتی گانتون بره بالاتر. این ریر گریپ رو میگم، همین رو برمیدارین سرعتتون میره بالاتر. خب حالا بریم اچس فیلکشمون رو آزمایش کنیم روی باتای بدبخت مود تمرینی. وارد مود تمرینی شدیم ولی من این چه باگی آخه. کمای دایموند من که قبرش زحمت کشم خودش نمیافتم و دستم میگیرم میافته. خب بریم روی این دمیجشو نشون میدم. نشون نمیده. این باگای دیگه با اکتیویژن رو میبینید. من تا کیل حالا براتون بدون پرک میگیرم. ببینید خودتون رو قدرتیشو وانشات میکنه. میتونی حتی باهاش هم فسیلیتیس هم بزن. خب حالا شما اچیومنت به این خوبی دارین، پرک خوبم مروش بذارین دیگه. نه بهترین پرکی که میشه بزنین روی شاتگان ها لانگ برل که انواع مختلفی داره. همینطور که میبینید لانگ برل ها این سفید و سبز، ریر، اپیک و لجند. لانگ برل اپیک با لانگ برل لجند هیچ فرق نداره، کارایشون یکیه. اما لانگ برل لجند به شما یک قابلیت اضافه تر میده. شما وقتی از شاتگانتون تیر کم بشه موومنت بزنید بدون که ریلود کنید به شاتگانتون تیر اضافه میشه. حالا من برای اینکه شما بگین شاتگانم ضعیفه نگین ضعیفه لانگ برل اپیک میذارم. بعد شما اینجا دو تا انتخاب دارید. میتونین لانگ رنج بذارین یا فسیلیتیس. من لانگ رنج رو بهتون پیشنهاد میکنم و بیا شما این دست اپیک رو باز بزنید. اسم پرک رو نمیدونم درستش چیه. خب حالا ببینتون با پرک چند تا کیل بهتون نشون بدم قدرتشو. میرسیم به اچیومنت اچس برای مولتی. برم اچیومنتش رو بچینم تا شما ببینید. خب این از اچیومنت مولتی اچس. همه چیز همونه، اما باز اون دوتا نکته‌ای که میخوام الان بگم اینجا میاد. شما دو تا انتخاب می‌کنید. ریر گریپ انتخاب کنید، این ریر گریپی که من انتخاب کردم، یا میان تو قسمت پرک خب حالا آمدین که تو قسمت پرک اسپید آپ کیلو میزنین که سرعتتون بیشتر میشه بعد از هر کیل گرفتن. من باز دوباره کمای دایموند میندازم که باز من ترجیحاً توی مولتی اسپید آپ کیله. اما اگه باز بخواین شما سرعتتون بره بالا و صدا پا نداشته باشین میتونین از ریر گریپی که بهتون گفتم انتخاب کنین. خب این بود از ویدیو امروز ما که اچس شما رو تبدیل کردم به یکی از اچس های خوب. اگر این ویدیو به کارت اومد ممنون میشم توی کامنت ها یک دونه قلب قرمز بذارین. اگر میخوام به منو حمایت کنون به انرژی بدین ویدیو لایک کنین و چنل منو سابسکرایب کنین. تا ویدیو بعدی خدا حافظ.